سلام عزیزان، به کانال قلاب بافی خودتون خوش اومدین. توی این پست آموزشی میخوایم با هم این شال و کلاه متصل رو با هم ببافیم که بافت هم با قلاب هست. یک بافت خیلی ساده و شیک و در عین حال ترند و متفاوت که کاملا مناسب فصل هست. بافتش خیلی ساده است. دوستانی هم که مبتدی هستن میتونن این کار زیبا رو ببافن. بریم که با هم آموزش رو شروع کنیم. بافت این کلاه و شال زیبا من از کانوای چلز که یک کانوای ایرانی و با کیفیت هست و قلاب شماره 5 فلزی استفاده می کنم. روش اندازه‌گیری رو ابتدا بهتون بگم، بعد بریم سراغ آموزش. ببینید این کلاهی که ما میخوایم ببافیم به این حالت بافته میشه. پس برای اندازه‌گیری، چون وقتی کلاه بافته میشه یه قسمت هم برمیگرده، برای اندازه‌گیری ما از قسمت ما بین دو تا ابرو از اینجا رو اندازه میزنیم تا این طرف. به این حالت متر رو وسط ابرو قرار میدین تا این قسمت. ببینید این 28 سانت هست. حالا اگر بخوایم کلاهتون آزادتر باشه میتونید 2 سانت هم اضافه کنید. این میشه نحوه اندازه‌گیری. حالا برای بچه میخوایم ببافین یا برای خودتون، هر شخصی که میخوایم ببافین، به این روش باید اندازه بزنید و مدل رو شروع کنید. حالا برای بافت مدل، بافتش خیلی ساده است. ابتدا ما باید به اندازه 28 سانت زنجیره بزنیم. ببینید من دارم از قلاب سایز بزرگ استفاده میکنم چون نخم تقریبا ضخیمه. میخوام بافت و کلاه هم در انتهای حالت شل و تقریبا لشی داشته باشه. خب شروع میکنیم. ما اون تعداد زنجیره رو میزنیم به اندازه 28 سانت. اصلا فرقی هم نمیکنه که از چه نخی دارین استفاده میکنین، چون دارم به سانت آموزش میدم. ببینید عزیزان، من به اندازه 28 سانت زنجیره رو زدم. زنجیره رو روی زمین قرار میدین، خیلی نکشین و متر رو کنارش قرار بدید و اندازه بزنید. خب حالا برای بافت مدل دقت کنید، دستتون رو روی زنجیره آخر به این صورت نگه دارید. 2 تا زنجیره اضافه بزنید. 1 2 نخ رو دور قلاب بندازین و برگردین روی این زنجیره‌ای که دستتون رو روش قرار داده بودین. کار رو باید بچرخونید و از قسمت پشت، یعنی این پایه رو باید ببافین. حالا اینجا اگر براتون سخته میتونید سایز قلاب رو تغییر بدین، ولی خب سعی کنید که کلا با همه قلاب ببافین. خب حالا میخوایم بافت پای متوسط ببافیم. نخ رو ابتدا از داخل پایه اول و از داخل 3 تا نخ روی قلاب به صورت همزمان عبورش میدیم. دوباره نخ رو دور قلاب میندازیم، میایم پایه بعدی. دقت کنید من این رشته نخ رو نمیبافم، کار رو میچرخونم. این نخی که از سمت وسط 2 تا پایه ما میبینیم اینجا، این رو میبافیم به صورت بافت پای متوسط. یک بار دیگه، یعنی روی زنجیره های شروع کار ما بافت پای متوسط میبافیم و کار رو باید بچرخونیم. این نخایی که از این قسمت میبینید اینا رو باید بافت بزنید. روی تمامی زنجیره هامون به این صورت ما بافت میزنیم. ببینید عزیزان، من روی تمامی زنجیره ها بافت پای متوسط بافتم. برای رج دوم 2 تا زنجیره میزنیم. 1 2 نخ رو دور قلاب میندازیم و به این صورت کار رو میچرخونیم. دوباره میخوایم بافت پای متوسط رو تکرار کنیم و چون میخوایم بافتمون حالت شیاری داشته باشه، به جای اینکه قلاب رو زیر این 2 تا گندمی ببریم، ما بین 2 تا گندمی میبریم و این رشته نخ رو به صورت بافت پای متوسط کاملش میکنیم. دوباره نخ دور قلاب، پایه بعدی این رشته نخ رو میگیریم و به صورت پایه متوسط کاملش میکنیم. یعنی روی پای متوسط های رج قبل دوباره بافت پای متوسط رو تکرار میکنیم تا انتهای رج. به این صورت بافت میزنیم.
من تا انتهای رج بافتم، حتما آخرین پایه رو ببافین و اگر میخواین که اشتباه نکنین باید پایه هایی که توی هر رج میبافین رو بشمارید. مثلا اگر رج اول 70 تا پایه دارین، توی رج دوم و مابقی رج ها باید همین تعداد پایه رو داشته باشین. دوباره برای رج سوم 2 زنجیره میزنیم، 1 2 نخ رو دور قلاب میندازیم، کار رو به این صورت میچرخونیم. دقت کنید اولین پایه‌ای که باید داخلش بافت بزنیم همینجا هست. مثل رج قبل این یه رشته نخ رو میگیریم و به صورت بافت پایه متوسط این قسمت رو کاملش میکنیم. این رج و مابقی رج ها به همین صورت بافته میشن. چند رج که بافته بشه مدل خودش رو کاملا نشون میده. حالا این مدل رو ما تا چه اندازه‌ای باید ببافیم؟ ببینید ما کلاه رو از این قسمت باید اندازه بزنیم، به این صورت متر رو قرار بدیم تا قسمت یک مقدار پایین تر از چونه، یه چیزی حدود 23 سانت. خب حالا این 23 سانت رو من کامل به این صورت نمی بافم، چون رج های آخر ما باید چند تا رج کاهش بدیم، بعد طرف دیگه بافت رو هم همزمان با این قسمتی که داریم میبافیم شروع کنیم. یعنی از یک طرف ما کار رو کاهش میدیم، برای طرف دیگه کار رو به همون اندازه که کاهش دادیم افزایش میدیم، بعد پایه ها ثابته و طرف دیگه یعنی این طرف رو هم میبافیم. حالا به این قسمت ها رسیدیم، باز براتون توضیح میدم. پس اگر اندازه‌ای که زدین مثلا 23 سانت شده، شما دیگه حداقل باید تا 20 سانت رو ببافین. 20 سانت رو به همین مدلی که آموزش دادم ببافین. این چند سانت آخر رو نبافین. 3-4 سانت آخر رو نبافین، چون ما باید کار رو کاهش بدیم. خب عزیزان، قبل از اینکه ادامه آموزش رو با هم پیش ببریم، ممنون میشم که این پست رو لایک کنید. ببینید این قسمت کلاه هست که من به اندازه 20 سانت این رو بافتم. اینجا هم لبه کلاه که به این صورت برمیگرده. البته ما از این طرف میخوایم کاهش داشته باشیم و از این طرف کار برمیگرده، به این صورت میشه. خب ببینید این آخرین رج من هست. از همینجا من کاهش رو شروع میکنم. برای کاهش دقت کنید 2 تا پایه آخر رو بشکافین و با هم 2 تا پایه رو یکی کنید. برای یکی کردن مثل بافت معمولی، ولی بافت رو دیگه یکی نمی کنید. اجازه میدین این 3 تا رشته نخ روی قلابتون میمونه. پایه بعدی رو هم میبافین. حالا 5 تا پایه روی قلاب داریم که به صورت همزمان ما اینا رو یکی میکنیم. این میشه کاهش دادن. 1 زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم. از این طرف که رج برگشتم هست ما دوباره کاهش رو تکرار میکنیم. دقت کنید اولین پایه ما اینجا هست. معذرت میخوام، اولین پایه خب این زنجیره هست که کار رو میخوایم برگردونیم. 2 تا زنجیره باید بزنیم، یه پشت قلاب بدیم. این 2 زنجیره ما هست. این پایه‌ای هستش که از رج قبل یکی شده و اینجا این 3 تا رو با هم یکی میکنیم. حالا ما بقیه پایه ها رو مثل رج های قبل میبافیم تا انتهای رج. خب به انتهای رج که رسیدین، آخرین پایه رو هم ببافین. 2 تا زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم. از اینجا یعنی اولین پایه شروع به بافت میکنیم تا برسیم به این قسمت از بافت که دوباره باید کار رو کاهش بدیم. یعنی همه این پایه ها رو میبافیم جز 2 تا پایه آخر. ببینید این پایه و این پایه های آخر ما هست. این 2 تا رو نمیبافیم و مثل رج قبل کاهش میدیم. به 2 تا پایه آخر که رسیدیم دوباره کار رو کاهش میدیم. ببینید این پایه اول هست ولی بافت رو یکی نمی کنیم. پایه دوم رو هم به همین صورت، بعد 5 تا رشته نخ روی قلاب به صورت همزمان با هم یکی میشن. 2 تا زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم، میایم این پایه رو میبافیم. حالا این پایه ها ثابته، همه رو میبافیم تا انتهای رج. میبینید ما بافت رو داریم کاهش میدیم و از این قسمت حالت کج و اریب به خودش میگیره. خب این قسمت رو میبافین. ببینید تا اینجا میبافین، اینجا 1 زنجیره میزنید، کار رو میچرخونید، دوباره 2 تا پایه آخر رو یکی میکنید.
2 تا زنجیره میزنید، کار رو میچرخونید، اولین پایه رو میبافین، بقیه پایه ها رو هم دوباره میبافین. این رو ما حدود الان، یعنی تعداد رج هایی که من تا الان کاهش دادم 1 2، این رج سومم هست، تا 6 تا رج این قسمت رو ما کاهش میدیم. یعنی 1 2 این رج که کاهش بدم میشه 3 رج، 3 رج دیگه هم کاهش میدم که مجموعش میشه 6 رج. خب عزیزان ببینید قسمت کاهش رو من انجام دادم و ناکنید این بافت حالت اوریب به خودش میگیره. تعداد رج هایی که من کاهش دادم ببینید از اینجا هست، مشخصه که کار رو کاهش دادیم. 1 2 3 4 5 6 و 7 رج شده. حالا آخرین رجی که ما از اینجا کاهش دادیم میایم از رج بعد کار رو افزایش میدیم. برای افزایش به چه صورتی باید انجام بدیم؟ 2 تا زنجیره رو میزنیم، کار رو میچرخونیم. ببینید ما داخل این پایه رو بافت میزدیم دیگه، این 2 زنجیره، یک پایه اینجا بافتیم، دقیقه پایه دیگه داخل همین کنار این پایه ما میبافیم. به این صورت کار رو افزایش میدیم. خب ما بقیه پایه ها که ثابته همه رو میبافیم تا اینجا. 2 تا زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم تا این قسمت. حالا اینجا که رسیدیم باز باید کار رو افزایش بدیم. خب من الان رسیدم به آخرین پایه. ما آخرین پایه رو 2 تا پایه کنار هم میبافیم که افزایش بدیم کار رو. 1 2 2 تا زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم، داخل این پایه دوباره 2 تا پایه کنار هم میبافیم. 1 و 2. خب ببینید الان رج سومی هستش که من دارم میبافم و کار رو افزایش میدم. به اندازه تعداد رج هایی که کار رو کاهش دادین باید به همون اندازه کار رو افزایش بدین. مثلا من 7 رج کاهش دادم، 7 رج هم افزایش میدم. افزایش هم به روشی هستش که توی این 2 تا رج آموزش دادم. خب عزیزان ببینید قسمت افزایشی بافت رو هم من بافتم و 7 رج بافتم. زمانی که شما این دو قسمت رو به این حالت روی هم برمیگردونید ببینید باید دقیق قرینه هم باشن. به این صورت از یک طرف کاهش داشتیم، از یک طرف افزایش، برای قسمت پشت کلاهمون که قشنگ تر بشه. حالا این پایه هایی که باقی مونده، میبینید پایه هایی که باقی مونده تکرار همین جاها هست. ما این قسمت ها رو بافتیم، بعد از اینجا کاهش دادیم، از این طرف افزایش دادیم، حالا این طرف رو میبافیم. یعنی همین تمام پایه هایی که داریم ثابته، دقیق تکرار همین جاها هست که به صورت رفت و برگشت میبافیم تا اندازه این قسمت از بافتمون بشه. شما پایه هاتون رو برای اینکه اشتباه نکنید این قسمت آخر که بافتیم باید بشمارین، با پایه های این قسمت باید یک اندازه بشه. میتونید از اینجا شروع به شمردن کنید و پایه هاتون رو بشمارید، با هم مقایسه کنید. این قسمت هایی که افزایش دادین باید پایه ها با اینجا یکی باشه، بعد این قسمت رو ببافین. خب عزیزان ببینید من کلاه رو کامل کردم. از این قسمتی که ما کار رو افزایش میدادیم بعدش گفتیم چند رج دیگه باید ببافیم که بافتمون دقیق با این طرف میزون بشه، یعنی کاملا قرینه بشه. به این صورت شما باید بافت رو بذارید روی هم. ببینید از این قسمتی که ما کاهش و افزایش داشتیم به این حالت دقیق باید اندازه هم بشن. این قسمت هم باید دو طرف به یک اندازه بافته بشه. بافت من الان به 48 سانت رسیده. البته اینو هم با در نظر داشته باشین که حالت کشسانی داره. خب حالا میخوایم قسمت بالای کار رو به هم وصل کنیم. اینجا آخرین رجی هستش که من بافتم. نخم رو قیچی میکنم، از همینجا بلندتر قیچی کنید که از همین نخ برای دوختن هم بتونید استفاده کنید. خب به این صورت نخ رو آزاد میکنیم و داخل سوزن پلاستیکی میکشیم. به این صورت. خب ما الان باید از این قسمت کار رو به هم وصل کنیم و این یک طرف رو. خب از همینجا شروع به دوختن میکنیم.
خب این قسمت ها رو میدوزیم. اینجا هم که باید روی هم قرار بگیرم و به حالت کج این قسمت هم دوخته بشه. خب این قسمت ها رو ما دوختیم. کار به این صورت باید برگرده به این صورت. ببینید فرم کلاه ما به چه صورتیه. اینجا لبه کلاه هست که به این صورت برمیگرده. ببینید یعنی کلاه ما الان به این حالت هستش. حالا ما باید یه شال هم ببافیم و به قسمت پایین کار وصل کنیم. ببینید بافت شال دقیق مثل بافت کلاه هست پترنش، یعنی شما باید به اندازه‌ای که مورد نظرتون هست زنجیره بزنید و همین بافت رو برای شال هم تکرار کنید. بافت چی بود؟ ما زنجیره میزنیم. حالا من شال رو بافتم بهتون نشون میدم. ببینید این شالی هستش که من بافتم. بهتون بگم که چقدر زنجیره زدم و چند رش هم بافتم. من این رو به اندازه 1.40 متر زنجیره زدم. این کاملا اختیاریه. اگر بخواین که شالگردن کاملا دور گردن بپیچه خب باید این تعداد رو بیشتر کنید، یعنی حداقل شما باید 160 تا 170 سانت زنجیره بزنید. مدل هم گفتم دیگه بافت همین قسمت کلاه هست که ما برای شروع کلاه زنجیره ها رو که زدیم از گندمی وسط پای متوسط می‌بافتیم و رچ‌های بعد دوباره تکرار پای متوسط و بافت هم به صورت شیاری، یعنی گندمی بیرونی رو میگیریم و می‌بافیم. پهنای شال من الان ببینید 12 سانت هست. این سلیقه‌ایه، میتونید بیشتر یا کمتر هم ببافید، ولی خب حد نرمالش دیگه همین اندازه هستش. خب ما شال رو هم می‌بافیم، باید به کلاهمون وصلش کنیم. ببینید برای اینکه میخوایم به کلاه وصل کنید اول لبه کلاه رو کامل باید میزون در بیارید، چون این قسمت ها به این قسمت و شال دوخته میشه. پس از همین ابتدا این قسمت رو کاملا یه اندازه در بیارین، یک دست بشه کارتون. خب این الان خوبه. حالا میخوایم شال رو وصل کنیم. ببینید برای وصل کردن شال رو به این حالت دولا قرار بدین و از این قسمت ببینید قسمت زیر شال گردن به قسمت زیر کلاه وصل میشه، قسمت روی شال گردن به قسمت روی کلاه وصل میشه. خب من این دو طرف رو به این حالت روی هم قرار میدم و با مارکر این قسمت ها رو اول فیکس میکنم. دقت کنید شالتون از این قسمت یه اندازه باشه، از اینجا اندازه بزنین، یعنی دو طرف روی هم قرار بگیره. بعد به این صورت به هم وصلشون کنید. ببینید از این قسمت گوشه من کار رو به قسمت گوشه کلاه وصل میکنم، یک مقدار میام جلوتر، به این صورت اول کار رو فیکس کنید. نکنید اینجا گفتم لبه کلاه به خود کلاه و شال باید به صورت همزمان وصل بشه. پس این سه تا قسمت رو با مارکر به هم وصل میکنم. این قسمت هم به همین صورت. ببینید یک طرف رو وصل کردیم. کار رو میچرخونیم و طرف دیگر رو هم به این صورت وصل میکنیم. حالا برای وصل کردن همه این قسمت رو به هم از همین طرف ما کار رو شروع میکنیم. مارکر رو خارج کنید، قلاب رو وارد پایه شال و دو قسمت کلاه کنید به این صورت. نخ رو بیارین داخل بافت، یعنی جلوی قلاب گیر بدین و از داخل همه این پایه ها ردش کنید. خب یه پایه از اینجا ببافین، دوباره یک پایه از شال. دقت کنید دوتا گندمی رو میگیرین، از قسمت کلاه از زیر کلاه دوتا گندمی و قسمت لبه کلاه هم دوتا گندمی به این صورت. نخ رو از اینجا عبور میدیم، از داخل همه این پایه ها
و در نهایت هم از داخل نخ روی قلاب، یعنی با پایه بست ما این قسمت ها رو داریم به هم وصل میکنیم. نخ رو بکشید که آزاد بشه، چون پایه بسته کارتون جمع میشه. پس این قسمت هایی که لبه کلاه هم هست ما 3 تا گندمی رو میگیریم، به این صورت نخ رو از داخل هر 3 تا رد میکنیم. اینجا که میخوایم وصل کنید این نخ رو بکشید یک مقدار آزادتر بشه، بعد از داخل نخ روی قلاب رد کنید. پس این قسمت ها رو ما با پایه بست وصل میکنیم. از این قسمت ما کار رو شروع کردیم تا اینجا که رسیدین دوباره کار رو پشت رو کنید و این طرف کار رو هم وصل کنید و در نهایت این قسمت نخ باید قیچی بشه. خب عزیزان ببینید من قسمت ها رو به هم وصل کردم و شال و کلاهمون به هم متصل شدن. این داخل کلاهمون هست به این صورت، این هم لبه های کلاه که برگشته، این هم قسمت شال به این صورت روی سر قرار میگیره و این قسمت شال هم دور گردن قرار میگیره. خب امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین. منتظر نمونه بافتای قشنگتون هستم. ممنون میشم که پست رو لایک کنین، با دوستانتون به اشتراک بذارید و کانال رو برای دیدن آموزش های بیشتر سابسکرایب کنید.